ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پاسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزتمند می‌دانند که در گفتار پیشین ما به آنجا رسیدیم که کیخسرو پهلوانان را فراخواند تا به جنگ توران آماده باشند. نخست به پهلوانان گنج‌ها بخشید. بیژن بر شاه پیروزگر آمد و او را ستایش کرد. کیخسرو گیو گودرز را نیز هدیه ها داد و گفت که سوی کاسرود برود و بر روان سیاووش درود دهد و چون از هیزم یک کوه بلند بیند بداند که آن را افراسیاب نهاده است تا از ایران و توران کسی نگذرد. گیو را فرمود تا همه کاسرود را آتش زند تا در پس هیزم سپاهی نماند. گیو گفت که فرمان پذیر است. پس کیخسرو گرگین میلاد را امر داد که پیام او به افراسیاب برد و پاسخ بیاورد. روز دیگر رستم به نزدیک شاه آمد و گفت که در زابلستان شهری بود که از آن تور را بهره ها می رسید. آن را تورانیان گرفتند، در آنجا دیگر ایرانیان نماندند. باج و ساو آن شهر را تورانیان میبرند. مصلحت این است که یک لشکر بزرگ باید آراست و با پهلوانان بزرگ آنجا باید فرستاد تا من بعد باج را نزد شاه آورند. پس فریبرز سپاه گران آراست. گودرز کشواد و روحام نیو، شیدوش و گستهم و گژدهم و دیگر پهلوانان همراه او بودند. رستم نیز 2 فرسنگ با فریبرز برفت و آیین رزم و بزم بیاموختش. و اینک آغاز داستان فرود پسر سیاووش را بشنوید. گویندگان کمینه، بیرنگ کهدامنی، ساربان، گلنسا زمانی و بازار صابر. جهاندار چون شد سرافراز و گرد، سپه را به دشمن نباید سپرد. سرشک اندر آرد به مژگان زرشک، سرشک که درمان ندارد پزشک. کسی که از نژاد بزرگان بود، ز بیشی بماند سترگان بود. چو به کام دل بنده باید شدن، به کام کسی داستان ها زدن. سپهبد چو خواند ورا دوست دار، نباشد دلش با خرد سازگار.
گرش زارزو باز دارد سپیر، همان آفرینش نخواند بمیر. ورا هیچ خوبی نخواهد بدیل، شود زارزوهای او دلگسیل. کسی را کش از بن نباشد خرد، خردمندش از مردمان نشمرد. چو این داستان سر به سر بشنوی، ببینی سری مایه بدخوی. گفتار اندر رفتن طوس به ترکستان. چو خورشید بنمود پهنای خویش، نشست از بر تند بالای خویش. به زیر اندر آورد برج بره، جهان چون می زرد شد یکسره. تبیره برآمد ز درگاه طوس، همان ناله بوق و آوای کوس. ز کشور برآمد سراسر خروش، هوا پر خروش و زمین پر ز جوش. از آواز اسپان و غو سپاه، همی بر فلک راه گم کرد ماه. ز چاک سلیح و ز آوای پیل، تو گفتی بیاگند گیتی به نیل. هوا سرخ و زرد و کبود و بنفش، ز تابیدن کاویانی درفش. به گردش سواران گودرزیان، میان اندرون اختر کاویان. سپهدار با افسر و گرز و نای، بیامد به دهلیز پرده سرای. بشد طوس با کاویانی درفش، به پای اندرون کرده زرین کفش. بزرگان که با طوق و افسر بودند، جهانجوی و از تخم نوذر بودند. برفتند یک سر ز پیش سپاه، گرازان و تازان به نزدیک شاه. ز اسپ گرانمایه بود پیش رو، که از لشکر او بود جهانجوی نو. یکی پیل پیکر درفش از برش، ببر اندر آورد از زرین سرش. هر آن کو ز تخم منوچهر بود، دل و جانش از طوس پرمهر بود. برفتند یک سر چو کوه سیاه، نتابید خورشید روشن نه ماه. چو لشکر همه نزد شاه آمدند، دمان با درفش و کلاه آمدند. بفرمود تا نامداران گرد، ز لشکر سپهبد سوی شاه برد. بدیشان چنین گفت بیدار شاه، که طوس سپهبد به پیش سپاه. ببایست با اختر کاویان، به فرمان او بست باید میان. بدو داد مهری به پیش سپاه، که سالار اوی است و جوینده را. بدو گفت مگذر ز پیمان من، نگهدار آیین و فرمان من. نیازرد باید کسی را برا، چنین است آیین تخت و کلاه. کشاورز یا مردم پیشور، کسی کو بر عزمت نبندد کمر. نباید که بر وی وزد باد سرد، مکوشید جز با کسی هم نبرد. نباید نمودن و بی رنج رنج، که بر کس نماند سرای سپنج.
دل پهلوانان همه گرم دار، به گفتار با هر کس آزرم دار. ز تخم ستمگار افراسیاب، نباید که تشنه شود سیر آب. گذر بر کلات هیچ گونه مکن، گران رهروی خام گردد سخن. روان سیاوش چو خورشید باد، بدان گیتیش جای امید باد. پسر بودش از دخت پیران یکی، که پیدا نبود از پدر اندکی. برادر به من نیز ماننده بود، جوان بود و همسال و فرخنده بود. کنون در کلات است و با مادر است، جهاندار با فر و با لشکر است. نداند کسی را از ایران بنام، از آن سو کشیدن بباید لگام. سپه دارد و نامداران جنگ، یکی کوه در راه دشوار و تنگ. همو مرد جنگ است و گرد و سوار، به گوهر بزرگ و به تن نامدار. به راه بیابان بباید شدن، نه نیکو بود چنگ شیر آژدن. چنین گفت پس طوس با شهریار، که از رای تو نگذرد روزگار. به راهی روم کم تو فرمان دهی، نیاید ز فرمان تو جز بهی. سپهبد بشد تیز و برگشت شاه، سوی گاه با رستم نیکخواه. یکی مجلس آراست با پیلتن، رد و موبد و خسرو پاکتن. فراوان سخن راند از افراسیاب، ز درد دل خویش و از رنج باب. و از آوردن مادر پارسا، که با ما چه کردان بد پرجفا. مرا زی شبانان بیمایه داد، ز من کس ندانست نام و نژاد. و آن پس که آورد گیوم برا، بیامد دمان از پسم با سپاه. تبه خواست کردن خود و مادرم، نگهدار شد ایزد داورم. بس رنج بردم ز درد و ز کین، که هرگز مبادا برو آفرین. کنون تا بود هوش در تن مرا، اگر گردم از کین نباشد روا. فرستادم این بار طوس و سپاه، از این پس من و تو گذاریم راه. جهان بر بداندیش تنگ آوریم، سر و دست او زیر سنگ آوریم. ورا پیلتن گفت کین غم مدار، که کامت برآرد همه روزگار. و از آن سو که بود طوس و دیگر سپاه، همی رفت تا پیشش آمد دو راه. ز یک سو بیابان بی آب و نم، کلات از دگر سوی و راه جرم. سپاهی که بودند از پیشتر، بنه بود و پیلان پرخاش خر. بماندند بر جای پیلان و کوس، بدان تا بیاید سپهدار طوس. کدامین پسند آیدش زین دو راه، به فرمان رود هم بر آن ره سپاه. چو آمد بر سرکشان طوس نرم، سخن گفت از آن راه بی آب و گرم. به گودرز گفت این بیابان خشک، اگر گرد عنبر دهد خاک مشک. چو رانیم روزی به تندی دراز، به آب و به آسایش آید نیاز. همان به که سوی کلات و جرم، برانیم و منزل کنیم از میم. چپ و راست آباد و آب روان، بیابان چه جوییم و رنج روان. مرا بود بدین راه روزی گذر، به پیش سپه گژدهم راه بر. ندیدیم
از آن رنج راه دراز، مگر بود لختی نشیب و فراز. همان به که لشکر بدان سو بریم، بیابان و فرسنگ ها نشمریم. بدو گفت گودرز پرمایه شاه، تو را پیش رو کرد بر این سپاه. بدان ره که گفت او سپه را بران، مکن بر سپه کار رفتن گران. مگردان سر از گفته پادشاه، نباید که از آن خسته گردد سپاه. بدو گفت طوس ای گو نامدار، از این گونه اندیشه در دل مدار. که از این شاه را دل نگردد دژم، سزد گر نداری از آن هیچ غم. بگفت و بفرمود تا بگذرند، به سوی کلات و جرم ره برند. بدین گونه گشتند هم داستان، کجا طوس نوذر بزد داستان. براندند از آن راه پیلان و کوس، به فرمان و رای سپهدار طوس. سپهبد بدان راه لشکر براند، بر روز اندرون روشنایی نماند. به سوی کلات اندر آمد ز راه، گرفته همه راه و بیره سپاه. همی سوخت شهر و همی کند جای، هر آنجا که اندر نهادند پای. چو فرمان خسرو نیاورد یاد، نگر تا سرانجام چون جست باد. آگاهی یافتن فرود از آمدن طوس. پس آگاهی آمد به نزد فرود، که شد روی خورشید تابان کبود. ز پای هیونان و از گرد پیل، زمین شد به کردار دریای نیل. سپاهی برادر تزیران زمین، همی سوی توران گراید بکین. ز راهی کلات است آهنگشان، ندانم کجا اوفتد جنگشان. چو بشنید ناکار دیده جوان، دلش گشت پر درد و تیره روان. فرود آمد از دیش فروهیشت بند، بیامد نگه کرد کوهی بلند. بفرمود تا هرچی بودش یله، هیونان و از گوسفندان گله. فسیله به بند اندر آورد نیز، نماندیج بر کوه و بر دشت چیز. همه پاک سوی سپت کوه برد، به بند اندرون سوی انبوه برد. وزان پس بیامد دری دیژ ببست، یکی باره تیزتگ برنشست. چو برخاست آواز کوس از میم، همان گرد چون آبنوس از جرم. ز بام دیژ اندر جریره بدید، از آن سهم لشکر دلش بردمید. جریره زنی بود مامی فرود، ز بهر سیاووش دلش پر ز دود. بر مادر آمد فرودی جوان، چنین گفت کای بانوی بانوان. از ایران سپاه آمد و پیل و کوس، به پیش بزرگان سپهدار طوس. چه باید کنون ساختن، نباید که آرد یکی تاختن. جریره بدو گفت کی رزم ساز، بدین روز هرگز مبادت نیاز.
به ایران برادرت شاهی نو است، جهاندار بیدار کیخسرو است. تو را نیک داند به نام و گوهر، زی هم خون و از مهره یک پدر. بگیتی کسی چون سیاوش نبود، سزد گر زمانه مرو را ستود. بدو داد پیران مرا از نخست، وگرنه ز ترکان همه زن نجست. نژادی تو از مادر و از پدر، همه تاجدار و همه نامور. برادرت چون کینه جوید همی، روان سیاوش بشوید همی. تو را پیش باید بکین تاختن، کمر بر میان بستن و ساختن. برت را به خفتان رومی بپوش، برو دل پر از جوش و سر پر خروش. گرو کینه جوید همی از نیا، تو را کینه زیباتر از کیمیا. که شاید کز این غم بنالد پلنگ، ز دریا خروشان برآید نهنگ. همان مرغ با ماهیان اندر آب، بخوانند نفرین به افراسیاب. که اندر جهان چون سیاوخش نیست، نبندد کمر یک جهان بخش نیست. به گردی و مردی و بخت و نژاد، به اورنگ و سنگ و به فرهنگ و داد. تو پوری جهان نامور مهتری، ز تخمی کیانی و کی منظری. کمر بست باید به کینی پدر، به جای آوریدن نژاد و گوهر. به لشکر نگه کن که سالار کیست، وزان مهتران نامبردار کیست. خرامار و گردن کشان را بخوان، میو خلعت آرای بالای خان. ز شمشیر و از ترگ و برگستوان، ز خفتان و از خنجری هندوان. ز گیتی برادر تو را گنج بس، همان کین آیین بیگانه کس. سپه را تو باشین زمان پیش رو، تو کین خواه نو او جهاندار نو. چون این گفت از آن پس به مادر فرود، کز اول سخن با کی باید سرود. کی باید که باشد مرا پای مرد، از آن سرفرازان روزی نبرد. کز ایشان کسی را ندانم به نام، چگونه فرستم درود و پیام. جریره چنین گفت با گرد پر، که چون گرد لشکر ببینی ز دور. نگه کن سواران ز کنداوران، چو بهرام و چون زنگه شاوران. نشان خواه از این دو گوی سرفراز، کز ایشان مرا و تو را نیست راز. همیشه سر و نام تو زنده باد، روانی سیاوش فروزنده باد. از این هر دو هرگز نگشتی جدا، کنارنگ بودند او پادشاه. تو زیدر برو بی سپه با تخار، مدار این سخن بر دلی خویش خوار. چو پرسی ز گردان و گردن کشان، تخاری دلاور بگوید نشان. کز ایران که هومی شناسد همه، بگوید نشانی شبان و رمه. بدو گفت رای تو ای نیک زن، درخشان کند دوده و انجمن. یکی دیدبان آمد از دیدگاه، سخن گفت با او ز ایران سپاه.
که دشت و در و کوه پر لشکر است، تو خورشید گویی ببند اندر است. ز دربند دیش تا درازی سنگ، درفش است و پیلان مردان جنگ. رفتن فرود و تخار به دیدن لشکر. چو برگفت زین گونه آن دیدبان، ز جای اندر آمد سپهبد دوان. برفتند پویان تخار و فرود، جوان را سر بخت برگشته بود. از افراز چون کژ بگردد سپهر، نه تندی به کار آید از بن نه مهر. جوانی که جانش بخواهد پرید، کجا می تواند به پیری رسید. گزیدند تیغ یکی برز کوه، که دیدار بود یک سر ایران گروه. بماندند خیره فرود و تخار، از آن لشکر و آلت کارزار. جوان با تخار سراینده گفت، ز هرچت بپرسم نباید نهفت. کنارنگ با آن که دارد درفش، خداوند کوپال و زرین کفش. چو بینی به من نام ایشان بگوی، کسی را که دانی از ایران به روی. رسیدند گردان میان دو کوه، سپاه اندر آمد گروه ها گروه. ز بس ترگ زرین و زرین سپر، ز کوپال زرین و زرین تبر. تو گفتی به کان اندرون زر نماند، برآمد یکی ابر و گوهر فشاند. ز بانگ تبیره میان دو کوه، دل کرگس اندر هوا شد ستوه. سپردار شمشیر زن 30,000، همی رفت گرد از در کارزار. چو دستور لشکر سراسر بدید، بر آن شاهزاده سخن گسترید. چنان دان که آن پیل پیکر درفش، سواران و شمشیرهای بنفش. سرافراز طوس سپهبد بود، که در کینه پرخاش او بد بود. درفشی پس پشت او دیگر است، چه خورشید تابان بر او پیکر است. برادر پدرت است با فر و کام، سپهبد فریبرز کاووس نام. پسش ماه پیکر درفشی بزرگ، دلیران بسیار و گرد سترگ. ورا نام گستهم گژدهم خوان، نترسد ز ژوپین و از استخوان. پسش گرگ پیکر درفشی دراز، به گردندرش لشکر رزم ساز. به زیراندرش زنگه شاوران، دلیرانش گردان کنداوران. درفشی پس اوست پیکر چو ماه، تنش لعل و جعدش چو مشک سیاه. ورا بیژن گیو خواند همی، که خون باسمان برفشاند همی. درفشی کجا پیکرش هست ببر، همی بشکند زو میان هژبر. ورا گرد شیدوش دارد به پای، که گویی همی اندر آید ز جای. درفشی پسش پیکر او گراز، که گویی سپهر اندر آرد به گاز. گرازه بود
نام گرد دلیر، که بازی شمارد همی رزم شیر. درفشی پسش پیکر گاو میش، سواران پس و نامداران ز پیش. گزین گوان شهره فرهاد راست، که گویی مگر با سپهر است راست. درفشی کجا پیکرش هست گرگ، نشان سپهدار گیو سترگ. درفشی کجا شیر پیکر به زر، که گودرز کشواد آرد به سر. درفشی پلنگ است پیکر دراز، پسش ریو نیز است با کام و ناز. درفشی کجا آهوش پیکر است، که نستوه گودرز بالشکر است. درفشی کجا غرم دارد نشان، ز بهرام گودرز کشوادگان. همه شیر مردان و گرد و سوار، یکایک بگویم دراز است کار. چو یک یک بگفتان نشان گوان، به پیش فرودان شه خسروان. مهان و کهان را همه بنگرید، دلش شادمان گشت و رخ شنبلید. چنین گفت شاه جهان با تخار، که کین پدر باز خواهیم خوار. اگر یار باشد خداوند هور، مرین کینه را باز خواهم به زور. به چین و به ماچین نمانم سوار، به کین آوری از در کارزار. مگر اژدها را به چنگ آورم، سر گاه ایشان به تنگ آورم. چو ایرانیان از بر کوهسار، بدیدند ناگه فرود و تخار. برآشفت از ایشان سپهدار طوس، فرو ماند بر جای پیلان و کوس. چنین گفت که از لشکر نامدار، سواری بباید همی کامگار. که جوشان شود زین میان گروه، براند دمان تا سر برز کوه. ببیند که این دو دلاور کیند، بدان تند بالا ز بهر چند. گریدون که از لشکر ما یکیست، زند بر سرش تازیانه 200. وگر باشد او نیز پرخاش جوی، ببندد کشانش بیارد به روی. وگر کشته آید کشانش به خاک، بیارد ندارد ز کس ترس و باک. وگر زان که باشد ز کار آگهان، که بشمرد خواهد سپه را نهان. همانجا به 2 نیم باید زدن، فروهشتن از کوه و باز آمدن. آمدن بهرام به نزد فرود به کوه. به سالار بهرام گودرز گفت، که این کار بر ما نماند نهفت. روم هرچی گفتی به جای آورم، سر کوه یک سر به پای آورم. بزد اسپ و آمد ز پیش گروه، پراندیشه بنهاد سر سوی کوه. چنین گفت پس نامور با تخار، که این کیست کامد چنین خوار خوار.
همانا نه اندیشد از ما همه، به تندی براید به بالا همه. یکی باره در زیر دارد سمند، به فتراک بربسته دارد کمند. چنین گفت پس رای زن با فرود، که این را به تندی نباید بسود. به نام و نشانش ندانم همه، زیگو در زیانش گمانم همه. چو خسرو زی توران به ایران رسید، یکی مغفری شاه بود ناپدید. گمانی همه آن برم بر سرش، زیره با همان خسروانی برش. زی گودرز دارد همانا نژاد، یکی لب به پرسش بباید گشاد. چو بهرام نزدیکتر شد به تیغ، بغورید بر سان غورنده میغ. چی مردی به او گفت بر کوهسار، نبینی همه لشکری بیشمار. فرودش چنین پاسخ آورد باز، که تندی ندیدی تو تندی مساز. سخن نرم گوی جهان دیده مرد، میالای لب را به گفتاری سرد. نه تو شیر جنگی نه من گوری دشت، بدین گونه بر ما نباید گذشت. فزونی نداری تو چیز زی من، به گردی و مردی و نیروی تن. سر و پای و دست و دل و مغز و هوش، زبان سراینده و چشم و گوش. نگه کن مرا تا مرا نیز هست، اگر هست بیهوده من مای دست. سخن پرسمت گر تو پاسخ دهی، شوم شاد اگر رای فرخ نهی. بدو گفت بهرام برگوی هین، تو بر آسمانی و من بر زمین. فرود آن زمان گفت سالار کیست، به جنگ اندرون از دری کار کیست. بدو گفت بهرام سالار توس، که با اختری کاویان است و کوس. ز گردان چو گودرز و روحام و گیو، چو شیدوش و گرگین و فرهادی نیو. چو گستهم و چون زنگه شاوران، گرازه سری تخمی کنداوران. بدو گفت کس چیزی بهرام نام، نبردی و بگذاشتی کار خام. ز گودرزیان ما بدوییم شاد، مرا زو نکردی به لب هیچ یاد. بدو گفت بهرام که شیر مرد، چنین یاد بهرام با تو کی کرد. چنین داد پاسخ مرو را فرود، که این داستانم ز مادر شنود. مرا گفت چون بر تو آید سپاه، پذیره شو و نام بهرام خواه. دیگر نامدار ز کنداوران، کجا نام او زنگه شاوران. که هستند همشیرگانی پدر، سزد گر بجویی از ایشان خبر. بدو گفت بهرام که نیک بخت، توی باری آن خسروانی درخت. فرودی تو ای شهریاری جوان، که جاوید بادی و روشن روان. بدو گفت آره فرودم درست، از آن سروی افگنده شاخ بیروست. بدو گفت بهرام بین مای تن، نشانی سیاوخش بین ما به من. به بهرام بینمود بازو فرود، ز عنبر به گل بر یک خال بود. که از آن گونه پیکر به پرگار چین، نداند نگارید کس بر زمین. بدانست کو از نژاد قباد، ز راه سیاوخش دارد نژاد. بر او آفرین کرد و بردش نماز، برآمد به بالای تند و فراز. فرو آمد از اسپ شاهی جوان، نشست از بر سنگ روشن روان. و بهرام گفت ای سرافراز مرد، جهاندار بیدار و شیری نبرد. دو چشمم اگر زنده دیدی پدر، همانا نگشتی از این شادتر. که دیدم تو را شاد و روشن روان،
هنرمند و بینادل و پهلوان. بران آمدم من بر این تیغ کو که از نامداران ایران گروه بپرسم بدانم که سالار کیست، بر رزم اندرون نام بردار کیست. یکی سور سازم چنان چون توان، ببینم به شادی رخ پهلوان. ببخشم ز هر گونه بسیار مرد، ز اسب و ز شمشیر و گرز و کمر. وزان پس گرازان به پیش سپاه، به توران شوم داغ دل کینه خواه. سزاوار این جستنی کین منم، به جنگ آتشی تیز بر زین منم. سزد گر بگویی تو با پهلوان، که آید بر این کوه روشن روان. بباشیم یک هفته در به هم، سیگالیم هر گونه بیش و کم. به هشتم چو برخیزد آواز کوس، به زین اندر آید سپهدار توس. میان را ببندم به کینی پدر، یکی رزم سازم به دردی جگر. چو با شیر جنگ آشنایی دهد، زبر پر کرگس گواهی دهد. که اندر جهان کینه را زین نشان، نبندد میان کس ز گردن کشان. بدو گفت بهرام کی شهریار، جوان و هنرمند و گرد و سوار. بگویم من این هرچی گفتی به توس، به خواهش دهم نیز بر دست بوس. ولیکن سپهبد خردمند نیست، سر و مغز او از دری پند نیست. هنر دارد و خواسته هم نشاد، نیارد همه بر لب از شاه یاد. بشورید با گیو و گودرز و شاه، ز بهر فریبرز و تخت و کلاه. همی گفت از تخمه نوذرم، جهان را به شاهی خود اندر خورم. سزد گر بپیچد ز گفتار من، گیر آید به تندی و پیکار من. جز از من هر آن کس که آید برد، نباید که بیند سر و مغفرت. مرا گفت بینگر که بر تیغ کیست، چو رفتی مپرسش که از بهر چیست. با گرز و با خنجر سخن گوی و بس، چرا ماند این روز بر کوه کس. با مژده من آیم چو او گشت رام، تو را پیش لشکر برم شادکام. وگر جز من آید ز لشکر کسی، نباید برو بودن ایمن بسی. نیاید بری تو بجز یک سوار، چنین است آیین این نامدار. کنون نیک بینگر که تا چیست رای، دری دیش بگیر و بپرداز جای. یکی گرز پیروز دسته بزر، فرود آن زمان برکشاد از کمر. بدو داد و گفت این ز من یادگار، همی دار با خود که آید بکار. چو توسی سپهبد پذیرد خیران، بباشیم روشن دل و شادکام. جز این هدیه ها باشد و اسپ و زین، بزر افسر و خسروانی نگین. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.